سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مرزیه هستم، با یه قسمت دیگه از سری پادکست های مهاجرت در خدمتتون هستیم. برنامه امروزمون در رابطه با مهاجرت ازدواجیه و دوستی که در خدمتش هستیم، آتوسای عزیزم، به صورت ازدواجی اومده اینجا. اول که بهش سلام میکنیم. سلام، خوش اومدی. سلام عزیزم. منم سلام میکنم به شما و به دوستای عزیزی که قراره این برنامه رو ببینن. دیگه میخوایم در مورد مهاجرت از طریق ازدواج صحبت کنیم. بله، میلا چطوری؟ خب منم سلام میکنم اول به شما، سلام. دوم مرزی خانم، بعد به بچه‌های تو خونه. خیلی خوش اومدین. آتوسا خانم مرسی که دعوت ما رو قبول کردین و اومدین یکم علم و اطلاعات ما رو ببرین بالا. خب من خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستم در خدمتتون. بفهمید من در خدمتم. آتوسا، اول یکم از خودت برامون بگو، که خودتو معرفی کن. چجوری اول که چجوری با همسرت آشنا شدی؟ اینا رو برامون بگو. من آتوسا هستم. از طریق ازدواج اومدم. همسرم اینجا زندگی میکردش. بعد از طریق یکی از دوستامون با همدیگه آشنا شدیم. یه تایمی با همدیگه صحبت کردیم. بعد دیگه تبدیل شد به ازدواج و دیگه شروع کردیم به کارهای مراحل ازدواج. یعنی از قبل نمیشناختین همسرتون و هیچ آشنایی با هم نداشتین؟ نه نداشتیم. خدا به از این آشناها. همه دختران سرزمین ها. چقدر طول کشید این فرآیند آشناییتون تا ازدواج و اینکه تصمیم بگیرید ازدواج کنید؟ کلاً 8 ماه با هم دیگه صحبت کردیم. بعد چون توی دوران کرونا بود ما اصلا نشد که توی این 8 ماه همدیگه رو ببینیم، چون پروازا کنسل میشد و اینا. بله فکر گفتی که توی دوران کرونا بوده، نه؟ بله دوران کرونا بوده. بعد دیگه بعد از 8 ماه دیگه همسرم اومد و دیگه همدیگه رو دیدیم و صحبت کردیم و دیگه تصمیم گرفتیم که دیگه واقعا ازدواج بکنیم. بعد دیگه همسرم برگشت و شروع کرد به انجام دادن کارهایی که باید بر اومدن من میشد. درسته. میتونی در مورد این فرآیند و اون کارهایی که کرده، اقداماتی که شوهرت کرده برای پیوستن تو به ایشون، مثلا برامون یه توضیح بدی؟ مراحلشو. مراحلش یکی این بودش که بعد حتما کسی که اقدام میخواد بکنه واسه ازدواج، یعنی کسی رو بیاره، بعد حتما خونه یه خواب داشته باشه. بعد حقوقش کم کم در سال 19,000 تا باشه. اون موقع بود، البته الان بیشتر شده. بله. حالا من همه رو تصحیح میکنم میگم. خب بعد اینکه خب ما بعد مدارکایی که بعد میدادیم به نشون میدادیم به وکیل و سفارت و اینا. آره باید به اینکه وکیلم میگرفتیم. یعنی خیلی هستن که حالا وکیل نمیگیرن، ما گرفتیم چون که گفتیم که دیگه مثلا خیالم راحت باشه. بعدش این که باید حتما مدارکایی نشون میدادیم که مثلا با هم دیگه واقعا داریم ازدواج میکنیم. از عکس و نمیدونم چت هامون، صحبت هامون، همه اینو باید به صورت مدرک نشون میدادیم که ما واقعا داریم ازدواج کردیم. خب حالا یه سوال. البته تو برنامه قبلی، تو کلیپ قبلی نوشته بودن که این خانم پشت دوربین چقدر چندشه، چقدر صداش چندشه، چقدر سوال میپرسه. نه چندشه نگفتن، فقط گفتن چقدر سوال میپرسه. شروع نکن. ولی خب مثلا سوالایی که من میپرسم، من به این فکر میکنم که شاید برای مخاطب پیش بیاد و مثلا این سوالو داشته باشه و همین میپرسم. شما گفتی که تو کرونا با هم آشنا شدید و نمیتونستید دیداری داشته باشین، پس چجوری به سفارت عکس دادین و ثابت کردین که پارتنر شدین؟ اونا به صورت آنلاین بودش دیگه. اون موقع همه چی آنلاین بود. بله. حالا من چیزایی که تو گفتی رو تا اینجا یه توضیح بدم، بعد دوباره ادامه بدم. یکی این که خونه یک خوابه برای کسایی هستش که پارتنرشون یک نفره. یعنی اگر آقا و خانومی بخواد از طریق ویزای ازدواجی مهاجرت کنه، ولی اون کسی که قراره بهش پیوست بشه بچه داشته باشه،
اون بچه باید اتاق مجزا داشته به باشه. ازای هر بچه یه نه اتاق. فکر میکنم 2 تا بچه توی اتاقم اوکی میشن. آره. و این باید حتما برای اون خونه گرفتنه اینو در نظر داشته باشید که اگر پارتنرتون بچه داره باید یه اتاق بیشتر برای بچه در نظر بگیرید. یکی این مسئله است، ولی برای کسی که بچه نداره که هیچی، همون یه خواب است. یکی این مسئله است، یکی این که قبلا ویزاهای ازدواج اون پولی رو که شما باید به دولت نشون میدادید سالیانه 19,000 پوند بود، ولی از 11 سپتامبر امسال به 29,000 پوند افزایش پیدا کرده و باید 29,000 پوند سالیانه هر آدمی برای آوردن پارتنر به دولت نشون بده و بگه من انقدر سالیانه حالا من یه توضیح بدم در مورد نشون دادن. حرف زده مسئله اون 29,000 پونده اینه که ببینیم بچه ها، موضوع اینه که یه سری خیلی از آدم ها اینجا خب بهش اصطلاحاً یا میگن سیاه کار میکنن یا میگن انگلیسی هم بهش میگن کش این هند، یعنی که به دولت نمیگن که دارن کار میکنن برای اینکه نخوان مالیات بدن، پولاشونو همه رو پول کش میگیرن و به حسابشون وارد نمیشه، برای همینه که مالیات بهش تعلق نمیگیره، پولاشون رو قایم میکنن. ولی حالا اونی که میخواد یه نفر رو بیاره، میخواد ازدواج کنه و یه نفر رو بیاره، باید به دولت ثابت کنه که من این درآمد 29,000 پوند در سال رو دارم و من از نظر مالی میتونم یه نفر رو ساپورت کنم که بیارمش اینجا، باش میخوام ازدواج کنم، میتونم از نظر مالی ساپورتش کنم، چون که هیچ بنفیت چی میشه؟ بنفیت حقوق ماهیانه نه، کمک مالی چقدر زبانم خوب شده هیچ کمک مالی از طرف دولت بهش نمیشه. خودش همه چی. اون منظور اینه که 29,000 پوند رو نشون بدی، منظور اینه که بری 29,000 پوند به دولت نشون بدی بیای وارد میشه به حساب، باید مالیاتشو بدی و بله، و اینکه خودت هم هیچ بنفیتی نگیری از دولت. مرسی. خب پس شد عکس، چت، کپی یعنی اسکرین شات از چتاتون، خونه شوهرت باید اینجا داشته باشه و یه پولی که ماهیانه سالیانه حقوقی که میگیره. خب دیگه چی؟ دیگه از این ور حالا من باید مدرک زبان چیز میداشتم که یعنی کم بعد من آیک و مدرکشو برای اینا میفرستادم که دیگه منم اون دورش رو رفتم حالا گذروندم و مدرکمو گرفتم و اینم جزء یکی از مدارکیه که کسی که ازدواجی بخواد بیاد بعد زبان بلد باشه. ایران هم جایی هستن که مخصوص این کار باشه؟ آره؟ بله، یه مؤسسه هستش که کلا برای همین هر کسی که اصلا میخواد حالا چه ازدواجی بیاد چه تحصیلی بیادش، اون مؤسسه کلا کارش برای همین هستش. معرفی میکنن. هم تهران هم هست؟ بله تهران. جای دیگه ایران نیست؟ چرا هست؟ آره. اون آیلز بود که فقط تهران بود که الان دیگه تهران هم نیست. ولی برای امتحانش آره تهران حتما باید بیان تهران که خود اون مؤسسه مثلا اطرافش از این هتلایی که بودن روزی که من رفتم امتحان بدم از شهرستان و اینا اومده بودن، مثلا شب قبلش اونجا هتل گرفته بودن که بیان امتحان بدن بعد حالا چیز کنن، امتحان رو اونجا میگیرن. ولی کلاساشون هم حضوری بود هم غیر حضوری، البته چون کرونا بود دیگه کلا غیر حضوری بود، الانم که دیگه کلا همه چی غیر حضوری شده. یه چیز دیگه هم هست که البته به شما نخورده چون که کرونا بوده، همه پروازها و مسافرت‌ها و اینا کنسل بوده. یکی از چیزهای مهم دیگه که به دولت انگلیس میتونین نشون بدین، اگر که با پارتنرتون قبل از این که بخواد برای شما اقدام کنه یا قبل از این که شما کارتون به نتیجه برسه که بهتون ویزا بدن که بتونین بیان، اگه مسافرتی با هم دیگه برین، اگه برین باید اون بلیط‌ها رو نگه دارین. اون بلیط‌ها رو وقتی نگه دارین به سفارت ارائه بدین، در واقع پروسه ویزاتون خیلی موفق ترین داخلش. بله. خب دیگه چیز دیگه نیاز نداره دیگه همین بود. خب بعد یه سوال، من شنیدم کسایی که میخوان ازدواجی بیان باید عقد کنن و این اون دفترچه ازدواج رو اینو توی مدارک به دولت ارائه بدن، درسته؟ بله، یعنی باید اون سند ازدواجمون رو ترجمه کنیم براشون بفرستیم. یعنی کپی همه صفحات سند ازدواج یا اصلش؟
نه اصلش. خب اینا هم باید تو مدارک باشه. اینا باید همه تو مدارک باشه. حالا یه سوال، حتما باید ازدواج کنین؟ من فکر میکنم، من مطمئن نیستم، تو مرز یه تحقیقی اوکی من میدونم، من فکر میکنم حتی دوست دختر تو هم میتونی اینجوری شما بیاری. دوست دختر یا دوست پسر پارتنر رو میتونید بیارید به شرطی که 2 ماه تکلیف این رابطه مشخص بشه. یعنی وقتی که اون پارتنر میاد میتونه به عنوان ویزیت بیاد دیگه، بیاد اینجا بگه من میخوام با یه نفر آشنا بشم، میخوام یه تایمی رو با هم باشیم، بهش یه ویزای 2 ماهه میدن، تو این 2 ماه باید تکلیف این رابطه روشن خب پس بعد از 2 ماه اگر ازدواج کنن دیگه میتونه بمونه. آره دیگه. خب خیلی ولی شرایط همونه. خب باشه، ولی فرقش اینه که دیگه شما اون آقا یا خانومی که اینجا هستن لازم نیست این همه را بره ایران برای عقد و کارهای عروسی و این کارا، میتونه خیلی پروسه جلوتر بیفته اینجوری. آخه پروسش هم انقدر طولانی نیست، چون کسی که میخواد ازدواج بکنه اون کارشو که داره، خونهشو که داره. نه من سوالم اینه مثلا همسر شما نیاز نیست که مسافرت بیرون از این کشور یا حتما اون پسر یا دختر بیاد چون ایران. من میدونم اگر بتونن برن ایران که خب باید برن ایران مثل شما بیان ازدواج کنن، ولی بعضی ها هستن، حالا من نمیدونم به چه علت ایران نمیتونن برن یا نمیخوان برن، اونا مجبورن برن ترکیه یا برن ارمنستان و اینا. حالا شما وقتی بتونی با یه نفر رابطه اینجوری داشته باشی که بتونی بیاریش، چه دلیلی داره که اصلا بخوام برین ایران یا ترکیه یا ارمنستان؟ آره میشه. مطمئن اینا من فقط شنیده بودم. نه مطمئنم میشه 2 ماه. و یه چیز دیگه بچه‌ها، من اینو بگم که در رابطه با ویزاهای ازدواجی کسانی که از دولت انگلیس، من در مورد انگلیس صحبت میکنم جای دیگر رو نمیدونم، حقوق دیسیبلی میگیرن، یعنی که از کار افتادگی میگیرن، این شرایط و این چیزایی که گفتیم بهشون تعلق نمیگیره و اصلا نیازی نیست این پروسه رو برن. حالا خونه رو که خود دولت تعیین میکنه براشون و اون مالیاتی که باید به دولت بدن و دیگه بهشون تعلق نمیگیره و خیلی راحت تر میتونن اقدام کنن برای اینکه پارتنرشون رو بیارن. آره این در مورد کسایی که از دولت حقوق، یکی از خوبی‌های دیگه دولت انگلیس که دیسیبل دقیقاً نمیشه از کار افتاده، میشه مثلا کسی که بعضی هستن که نمیدونم کلمه درستی دارن، دیسیبلی یعنی مشکلی دارن دیگه، مریضی حالا به هر دلیلی دارن. آره از دولت نمیتونن کار افتادگی میگیرن. آره نمیتونن کار کنن. خب چند وقت ازدواج کردی آتوسا؟ من 4 ساله. تو این 4 سال پشیمون نشدی از اینکه از این طریق اومد؟ اصلا قبل از اینکه بیای اینجا به مهاجرت فکر کرده بودی؟ بله به مهاجرت فکر کرده بودم، دوست داشتم که مهاجرت بکنم. که انگلیس؟ نه انگلیس اصلا تو فکرم نبود. چرا فکرتون نبود؟ ببخشید میپرسم، مثلا فکر می‌کنی جای خوبی نیست؟ نه اصلا بینش نبود. به این فکر می‌کردم اگه دارم مهاجرت میکنم یه جایی برم که یه فامیلی داشته باشم، مثلا آلمان. آره دیگه مثلا خیلی تو فکر آلمان بودم که بخوام برم اونجا، ولی خب یه دفعه اصلا همه چی جور شد که ازدواج کنم و بیام انگلیس. از فامیل بهتر. خب از زمانی که شروع کردید اقدام کردید برای ویزا، درسته، و استارت کارتون بود تا زمانی که ویزای شما در اومد چقدر طول کشید؟ ویزای من که 1 ماه اومد، یعنی ویزا رو کلا از 1 ماه تا 3 ماه زمان میدن که صادر شه، ولی برای من 1 ماه اومد. از اون تایمی هم که همسرم برگشت و یه سری کارا رو بخواد انجام بده، همین مدارکای ترجمه کنیم و فلان کنیم اینا، اونم فکر کنم مثلا یه 2-3 ماه اونا طول کشیدش. کلا یه 5-6 ماهی شد. آره ولی ویزام کارام که مدارکی که دادیم 1 ماه اومد. البته اینم بگم توی سال گذشته خیلی سخت دارن برای ویزاهای ازدواجی، خیلی سخت میگیرن، چون که خیلی ها بودن که به دروغ گفتن و ازدواجهای سوری کردن و هیچی معلوم نیست راستشو بخوام. آره و خیلی دیر دارن ویزا میدن. حتی کسایی که اقامت گرفتن به خانواده هاشون، به همسراشون خیلی الان نه همینو دارم میگم، هیچی معلوم نیست. منظورم اینه که راستشو بخوان الان انگلیس
چی میگن؟ یه لنگ در هوا اونجوری میگن؟ نمیدونم. لنگ در هوا بلا تکلیف. بلا تکلیفه. خب یه لنگ در هوا. یه دونش باید رو زمین باشه، تعادل لازم داره آدم بالاخره. به خاطر اینکه تازه رأی‌گیری انجام شده و تازه حزب پارلمان عوض شده و حزب توریا یا همون محافظه‌کارا رفتن، لیبلا یا حزب کارگر اومدن، هنوز هیچی معلوم نیست قانونا. اینا یه خورده کلا با مهاجر بهترن. اینا مثلا اون پروژه فرستادن به رواندا رو همون روز اولی که به قدرت رسید گفت آقا این پروژه دفن شد، تموم شد و دیگه اصلا همون در مورد این صحبت نکنید. به محض اینکه به قدرت رسیدن همون روز اولین چیزی که گفتن این بود. پس هیچی هنوز معلوم نیست. اگرم شما میخواین کاری بکنید به نظرم بهتره که یکم 2-3 هفته دست نگه دارین، شاید یکم قانونا عوض بشه و بهتر بشه. 2-3 هفته هم که نه، اوردی تا این فیلم بیاد بالا خودش 2-3 هفته شما اقدام کنین. خب شما مدارکتون رو آماده کردین، جمع آوری کردین، بعد چیکار کردین؟ کدوم سفارت کجا فرستادین؟ تو کدوم سفارت رفتی؟ سفارت که یه ساختمون، سفارت که نبودش، نمیدونم کنسولگریه. آره فکر کنم توی ایران که اونجا مثلا برای انگلیس بود، استرالیا بود، برای ایتالیا بود که هر طبقهش مثلا واسه یک کشور بود. اونجا رفتم، همون مدارکی که چیز بود، هم مدارک ها رو همه رو من به صورت توی همه کپیاشون اینا رو همه رو آماده کرده بودم، دادم اونجا و بعد انگشت نگاری کردم و عکس گرفتن و که بعدش دیگه بعد منتظر ویزا می بودم. بچه من توضیح دادم تو ویدیوهای قبلی در مورد ویزاها. توی یه سری دفاتر یا کنسولگری هست توی تهران که در مورد بعضی از کشورها شما میتونید اونجا اقدام کنید. اگر کشوری که میخواید به اون سفر کنید این دفاتر و کنسولگری رو تو تهران نداشته باشه، شما مجبور هستید به ترکیه، دبی یا حالا یک کشور ثالثی برید برای اخذ ویزا. ولی برای کشور انگلیس این کنسولگری دفتر توی تهران هست که مدارک رو از شما میگیره، انگشت نگاری و تصویر برداری ازتون میکنن، هیچ مصاحبهش هیچ سوالی نداره. شما فقط میدید اونجا دوربین میشید، اسم فامیلیتون رو از شما میپرسن، یا انگشت نگاری میکنید، عکس و انگشت نگاری شما با مدارک رو برای سفارت انگلیس توی حالا یک کشور دیگه که از ایران فکر میکنم به دبی میفرستن و در نهایت به شما جواب میدن. خب یه سوال دیگه، شما وقتی که ویزا به دستتون رسید بهتون یه تایم دادن، یه لیمیت داشت برای اومدن به انگلیس، یا اینکه ویزاتون اینه که هر موقع دوست داشته باشی میتونیم بیاین؟ والا نمیدونم، ولی من 2 هفته‌ای اومدم. من فکر میکنم اینم توضیح بدم. شما بفرمایید. من شما بپرسم. فکر کنم 1 ماهی بیشتر، 29 روز. ویزایی که حالا من باز در مورد انگلیس میگم، ویزایی که دولت انگلیس میده شما تا 29 روز تایم دارین که خودتون رو به این کشور معرفی کنید. یعنی از روزی که ویزا به دست شما میرسه، که ویزا رو بچه باز اینم میگم آتوسا یادش رفت بگه، زمانی که برای شما ویزا در میاد، یعنی ویزا رو با ویزای شما موافقت میشه و اکسپت میشین، ویزا رو توی پاستون میزنن و اون چرا میخندی؟ دقت میکنم اگه ویزا خواستن بگیرن چقدر کامل احترام. آره، ویزا رو توی پاست میزنن و برای شما پست میکنن به منزلتون، به اون آدرسی که دادین. یا اگر از طریق وکیل اقدام کرده باشین، ویزا رو به وکیل میدن و برای شما میارتش، به دستتون میرسه. مطمئن باشین که خونه باشین. اگه وکیل باشه که وکیل هماهنگ میکنه. 29 روز وقت دارید و تو این تایم باید خودتون رو به دولت انگلیس معرفی کنید. خب آتوسا خانم، شما بالاخره بعد از 6 ماه و 8 ماه که اونجا داشتین صحبت میکنین، اینا 1 سال و تقریبا 4 ماه درگیر این بودین که بیان انگلیس و مهاجرت کنین و اینا. وقتی اومدین انگلیس، اولین چیزی که از انگلیس دیدین و اولین برداشتی که از انگلیس داشتین و نسبت به اون چیزی که فکر میکردین چه فرقی داشت؟ یا اصلا فرق داشت؟ خیلی فرق داشت. خیلی فرق داشت نه؟ بله. من هم حسی داشتم وقتی اومدم. آدم احساس میکنه که یعنی پیش خودش فکر میکنه که مثلا خب انگلیس یه
چون تو فیلم ها و اینا میبینه اصلا یه چیز دیگه است. میاد واردش میشه همون هستا، ولی اون چیزی که تو ذهنت بوده بیشتر حالا شاید تو سنتر بوده، میدونی جای دیگهش. دقیقاً اون چیزی که آدم فکر میکنه نیستش، یه ذره میخوره تو ذوق آدم. در واقع اصلا اون نیستش. ببین شاید یکی باشه که کلا اصلا بچگی دوست داشته باشه که بیاد انگلیس، شاید برای اون بیاد خیلی چیز باشه. نه من همینجوری بودم. من به خاطر اینکه من بچه بودم بابام اومد انگلیس، فکر کنم 7-8 سالم اینا بود، 8-9 سالم یادم نمیاد، حالا کاری نداریم. من وقتی بابام اومد همیشه تو ذهنم بود که بیام انگلیس. بعد وقتی اومدم انگلیس یک تو ذوقی بودم. یک کشور خاکستری، کلا هوا همه چی خاکستریه. بعد راستشو بخوای بعد مثلا من قبلش رفته بودم ترکیه، یه سال قبلش رفته بودم ترکیه. بعد ترکیه دیدم گفتم واو خدا چقدر ایران بهتره. اینجا مثلا تو خیلی پله پله هم اومدی، مثلا اروپای اول ترکیه، بعد اروپای شرقی، بعد اروپای غربی، بعد اومد انگلیس. یعنی هی یواش یواش پیشرفت کرده. من از شیراز، حالا یه روزم من ویدیومو براتون میذارم برای اونایی که رفتن کامنت بیادبی گذاشته بودن. من خودم مسیر رو تجربه کردم. از شیراز تا ماکو با اتوبوس اومدم، ماکو تا انگلیس پیاده. نه بابا من یه سال تو راه بودم. آره واقعا پیاده. آره. بعد اتفاقایی که برای میلاد افتاد تو این مسیر ببین واقعا عجیب غریب بود. و ما این یک سال رو اصلا 22 کیلو وزن کم کردم. بعد عرضم به خدمت شما که خب خدا رو شکر به لطف خدا، نمیدونم از اونجایی که من معتقدم هیچ چیزی اتفاقی نیست، هر چیزی یه دلیلی داره تو زندگی آدم. ولی من 3 بار راستشو بخوای نفسای آخر کشیدم. الان بحث عوض کنیم. میخوام بهتون بگم اتفاقا خیلی خوب شد اینو گفتیم، چون که من این همه چیزو دیدم و فکر می‌کردم دارم انگلیس چه خبره. سال 2014 من رفتم ترکیه مسافرت، برگشتم ایران. بعد گفتم بابا ترکیه خیلی خوبه، خیلی خوش میگذره. خب معلوم آدم برای مسافرت میره دیگه. بعد وقتی میگفتم پیش خودم میگفتم وای ترکیه اینجوری، ببین انگلیس چیه؟ انگلیس دیگه خان آخر فکر کنم مثلا اگه کره دیگه اومده. اومدم دیدم وای خدای من چقدر همه چی فرق داره. دقیقاً. ولی خب به مرور زمان آدم عادت میکنه. حالا چیزای خوب که زیاد داره، ولی چیزای خوبش راستشو بخوام برای من یکی بیشتر میچربه رو ترازو. ولی به مرور زمان آدم عادت میکنه. من خودم وقتی که اومدم اینجا، وقتی که چند ماه بعدش برای مسافرتی رفتم ایران، بعد که برگشتم تازه اون موقع احساس کردم که اومدم مثلا اینجا خونمه. اینجا آره یه مقدار احساس کردم که اینجا خونمه. تا قبل از اینکه برم اصلا احساس نمی کردم که این کشور خونم، یعنی دیگه بعد اینجا زندگی بکنم. یه بار که رفتم اومدم احساس کردم که نه اینجا خونمه. ولی خب میگم آدم وقتی که میادش بار اول یه تصورات دیگه ای داره که اصلا اینجا میاد. خب حالا من یه توضیح، باز چقدر توضیحات دارم، یه توضیح بدم برای کسایی که نمیدونن. بچه‌ها انگلیس یه کشوریه که قدمتش خیلی طولانی نیست، ولی از 200 سال پیش، یعنی تا 200 سال پیش که بافت خونه ها هر شکلی بوده، دولت اینو همون جوری نگه داشته و فقط اجازه بازسازی داری، یعنی همون رو بازسازی به همون داخل. آره همون دکور باید جدا بشه. آره با همون سبک باید درست بشه و تقریبا یعنی فکر کنید همه خونه ها مال 200 سال پیشه و این نمای ساختمونا شما اصلا نمای ساختمون جدید نمیبینی. نه آپارتمان جدید تقریبا یکم هست ولی خیلی ساده‌ان. یعنی تو وقتی مقایسه میکنی با آپارتمانایی که تو ایران هست با نمایی که تو ایران میزنن اصلا نمیتونی. الان ایران نمای رومی، نمای سنگ، نمای نمیدونم تخت جمشید، ولی اینا هیچ کدومو ندارن. به خاطر همین و اینکه هوا خیلی ابریه
خیلی ببین، حالا من یه خاطره براتون تعریف کنم. من بابام کاردیف که بودن، من یه شب نصف شب از صدای زنگ، یعنی این ناقوس کلیسا بیدار شدم، نمیدونم چرا این ناقوس صدا زد. بعد پنجره رو باز کردم، ببین همه جا مه گرفته بود، یه نور لامپی اون آخر کوچه، بعد این ناقوس صدا میزد. من قشنگ یاد فیلم های ترس، این چیز جنگی رو نمیدونم اون اینا افتاده بودم. آنابل انقدر وحشتناک بود. بعد انقدر از انگلیس همون لحظه من بدم اومده بود که نگو. من این شکلی هم هست دیگه، به خاطر ولی خب خیلی خوبی یاد داره. بزرگترین باگش رو فقط همینه. بزرگترین باگ انگلیس، والا من به نظرم با اون دکورش من هیچ مشکلی ندیدم تا حالا. تنها باگ انگلیس هواشه. ببینید شما هر چقدر بگی من بارون رو دوست دارم، مثلا اروپا خب این حالته دیگه، ولی اینجا دیگه همه جا بده. اینجا دیگه همه آره خدایی فقط آب و هواش انگلیس بده، وگرنه همه چیز کشور خوبیه. نمیتونم آدم هر روز بشینه که بارون همیشه هست. شما نمیتونی بشین، کبرت تو دست میدی. آتوسا یه سوال، حالا بریم سر بحث خودمون. اگه ویزای شما به هر دلیلی ریجکت میشد، شما امکان اعتراض به این نظر رو داشتید یا مثلا تجدید نظر کنن توی ویزا؟ این شهر میتونست دوباره اقدام کنه؟ 100% فکر کنم میشدشون، به خاطر اینکه برای هر ویزایی که اگه ریجکت بشه میشه اقدام دوباره کردش. آره میشه دوباره اقدام کرد. خب بعد که اومدی اینجا، شما مدارک و کارهای اداره‌ای بود که اینجا بخوای انجام بدی؟ برای گرفتن